کتابی که هم اکنون میخواهم آن را به شما بشناسانم پدر ایران نام دارد. این کتاب دومین است از سگانه داستانی که من در باره برترین گرامی ترین چهره های ورجاوند و بیمانند در پهنه فرهنگ و تاریخ ایران نوشتم. پدر ایران سرگذشت شهریار بزرگ و نامدار هخامنشی کوروش است. شهریاری که به پاس رفتار و کردار و منش و کنش والای خیش چهره ایست راستی بیمانند، نه تنها در تاریخ ایران، در تاریخ جهان نیست. کوروش آنچنان گرامی و گزیده خوی و گرانمایه بوده است که حتی دشمنان وی به ناچار او را می ستوده اند و بزرگ می داشته اند. من سر آن ندارم که از این بیش در باره این بزرگ مرد سخن بگویم. ویژگی ها و گفته های او به فراخی در پدر ایران آورده شده است. این کتاب را انتشارات معین به چاپ رسانیده است و تا کنون چندین بار باز به چاپ رسیده است. من خوشتر می دارم که بخشی از این داستان را که همچنان به بازی بخت برگزیده ام برای شما که دلبسته فرهنگ و تاریخ ایران و ادب پارسی هستید برخوانم. در اون هنگام که میترادات این سخنان را با بانوی خیش میگفت بدان می اندیشید که دوشینه روزگار وارون کار پرکینه کودک دلبند جگر پیوندشان را هنوز نازاده و چشم به دیدار جهان ناگشاده در زهدان مام کینتوز و دژکام فرو کشته بود. پیکر کودک مرده که هنوز به خاک سپرده نیامده بود در گاهواره می آرمید و شادی و امید را از دل میترادات و سپاکو می ربود و می زدود. سپاکو پس از شنیدن سخنان همسرش سرخوشانه خندید و با آوایی آکنده از نوید و امید گفت هی هی های های آری ای یار مهرارای از نواخت و نوای ایزد باری بخت با ما سر یاری دارد و آمیزگاری. راست است
اگر بخت دمساز و همساز بر رویم نمیخندید، شاید جانم از اندوهی به گرانی کو برمی آشفت و خردم می پریشید و کارم به دیوانگی می کشید. لیک از دام درد و دریغ رسته ام و بند گران گرم و گزند را گسسته ام. بخت اگر پسرم را، تاج سرم را از من ربود، زود پسری دیگرم داد و تاجی دیگرم بر سر نهاد. پسری جان پرورتر و بلند اخترتر، تاجی بلندتر و شکوهمندتر. روزگار شبان زاده ای را از من ستاند و در برابر شاهزاده ای آزاده را به من ارزانی داشت و سرم را از این ارمغان برترین به سپهر برین برافراشت و در شور زار دل سوگوارم دانه ای یگانه کاشت. دانه امید و نوید، دانه شادی و آبادی. خورشید بخت من امروز گیتی افروز است. دلشادترین زن منم در سرزمین ما، که جاودانه آباد با. تو نیز ای شوی فرخ روی، دل از این خورشید، خورشید نوپدید جاوید برافروز و شب تاریک آکنده از تاب و تب را به روز روشن سپید دیگر گردان. از بن دندان بدان که این کودک مهر چهر از این پس سپهر زندگانی ما را خورشیدی خواهد بود، هماره رخشان و نیکوترین نشان از بخت یاری و بلندخترین.